سر خط خبر. شرایط ما شرایط خوبی است امسال. همزمان با گزارش دولت از ادامه کاهش بحران کرونا، روحانی میگوید امسال وضع اقتصادی قابل قبول خواهد بود. Today I'm instructing my administration to halt funding of the World Health Organization while a review is conducted. عبور آمار رسمی مبتلایان به کرونا در جهان از مرز 2 میلیون نفر. ترامپ کمک مالی آمریکا به سازمان بهداشت جهانی را قطع کرد. میخوام به صراحت برای شما بگم من در هرات در حال قبر کندن هستم. اعلام 70 مورد جدید ابتلا به کرونا در افغانستان. والی هرات از تبدیل دشت‌ها به گورستان خبر داد. و درخواست فدراسیون فوتبال ایران از فیفا کمک سالیانه ما را به قطر بدهید. سلام، از بخیر، خوش اومدید به یک بخش خبری زنده دیگه از تلویزیون فارسی بی بی سی. وزارت بهداشت ایران با اعلام خبر مرگ 94 نفر دیگر در 24 ساعت گذشته میگوید تعداد قربانیان ثبت شده کرونا به کمترین حد در یک ماه اخیر رسیده. با این حال مسئولان این وزارتخانه هشدار دادند که این روند کاهشی ممکن است دوباره معکوس شود. از مردم خواسته شده تا می توانند در خانه بمانند و اگر مجبورند به سر کار برند، فاصله گذاری اجتماعی رو رعایت کنند. حسن روحانی رئیس جمهوری هم وعده داده که با وجود مشکلات ناشی از تحریم های آمریکا و شیوع کرونا، شرایط اقتصادی کشور امسال نسبتاً مطلوب باشد. علی همدانی گزارش می‌دهد. بنابراین ما شرایط خوبی است امسال. اظهارات امروز حسن روحانی در جلسه هیئت دولت. امسال هم همه پیش بینی ها به ما میگه مثبت هست. وعده رشد اقتصادی مثبت امسال در اوج بحران کرونا. ساعتی پس از آنکه صندوق بین‌المللی پول از نحیف‌تر شدن اقتصاد ایران برای سومین سال پیاپی خبر داد، به میزان 6%، دو برابر کاهش رشد جهانی. و این اظهارات رئیس بانک مرکزی در گفتگو با شبکه دوم تلویزیون سراسری ایران دیشب. اجتماع میکنن، اطلاعاتشون دقیق نیست، بعدن معلوم میشه که اینجوری است. ما هم پشتش هستیم که انشالله رشد اقتصادی رو با توجه که مقام معظم رهبری تاکید فرمودن امسال سال جهش تولیدیه، یه برنامه هایی رو طراحی کردیم برای 4 میلیون خانوار هم یه تسهیلات ویژه. پرداخت 1 میلیون تومان بخشار کم درآمد بخش دیگری از اظهارات امروز حسن روحانی. اظهارات امروز او پس از اوج گرفتن تبلیغات فعالیت‌های سپاه پاسداران برای کمک به اخشار کم درآمد با تأسیس قرارگاه موسوم به امام حسن مجتبی. نهادهای دیگری هم هستند که حالا از بودجه‌ای که از دولت می‌گیرن یا از جاهای دیگری که منابعی در اختیار دارن، اونها هم دارن کمک میکنن، میخوان کمک بکنن. من به معاون اول دستور دادم که جلسه رو در این زمینه بذاره، یه هماهنگی به وجود بیاره. غلامرضا حیدری نماینده مجلس ایران هم از نهادهای تحت نظارت رهبر جمهوری اسلامی ایران یعنی بنیاد مستضعفان، ستاد اجرایی فرمان امام و آستانها برای کمک به دولت کمک خواسته. ثروتمندترین سازمان‌ها در ایران که در هفته‌های گذشته با انتقادهای گسترده‌ای روبرو بودند. تصاویری که خبرگزاری ایلنا منتشر کرده پس از اعلام پرداخت کمک مالی نهادهای حکومتی به اقشار کم درآمد، یک زن زباله‌گرد که کارش در روزهای اوج بحران کرونا تمام نشده. من کارم از کجا درمیارم؟ از این سطح آشغال گرم نکنم، برم چیکی دستمون دراز کنم؟ به کی بگم یه صبح بده امشب خرج بچه‌هامو چی کنم؟ اجاره خونه دارم، مریض میشن، دفتر میمونه، کتاب میمونه، منم مشکل دارم داداش گلم. و این تصاویر، حجم زیادی از زباله‌های ماسک و دستکش روی زمین رفتگران شهرداری را کلافه کرده در روزهایی که شهرها از جمله پایتخت شلوغ است. سخنگوی وزارت بهداشت ایران بعد از ظهر امروز با حضور در مقابل دوربین تلویزیون خبر داد که این کشور در شبانه روز گذشته کمترین میزان مرگ را در یک روز ثبت کرده. 1512 مبتلای تازه و 94 مورد مرگ. تردیدها درباره آمار دولتی در ایران ادامه دارد، حتی در میان اعضای دولت. علیرضا رئیسی معاون بهداشت وزیر بهداشت گفته با توجه به محدودیت‌های تست، امکان برآورد دقیق همه مبتلایان به ویروس کرونا در هیچ کشوری وجود ندارد. او گفته آمار واقعی از آمار روزانه دولت به طور قطع بیشتر است.
رسانه ها در ایران مملو از اخبار مرتبط با کشف وسایل تشخیص، دارو و درمان برای کرونا از جمله توسط نهادهای وابسته به سپاه، کیمیایی که جهان هنوز آن را نیافته. علی همدانی، بی بی سی. مهدی مهدوی آزاد، تحلیلگر مسائل ایران از بن آلمان با ما هست. آقای مهدوی آزاد، در مورد تعداد مبتلایان در ایران بسیار میشنویم و بعد در حالی که آقای روحانی هم امروز با اتکا به همون آمار میگه که وضعیت ما نسبتاً خوب هست و وضعیت اقتصادی هم خوب خواهد بود، برداشت شما چی؟ اول فکر میکنم دیگه داستان ملال‌انگیزی شده، از بس در موردش همه مردم دارن صحبت میکنن. سیاست کاملا روشن شده، دولت ایران تصمیم گرفته که در این ماجرا اولویت های خودش رو به عنوان نظام حکومتی بر شرایط مردم ترجیح بده. البته شرایطی که الان در بیمارستان های ایران هست، امروز 26 فروردین، به نسبت شرایطی که اواسط اسفند بود خب قابل مقایسه نیست. الان خیلی بهتر از 15 اسفند شده، بیمارستان‌ها به خودشون مسلط شدن، کادر درمانی ایران به خودش مسلط شده. منتها به وضوح روشن هست که اولا آماری که الان در ما باش هستیم، آمار حقایق بسیار فاصله داره با آن چیزی که دولت به صورت رسمی میگه و سندش هم اظهار نظرهای مخالفین جمهوری اسلامی نیست. سندش این است که از ابتدای این هفته تا الان 3 مقام دولتی، 2 مقام بهداشتی در اردبیل و 1 معاون دانشگاه در قم به خاطر اینکه در تلویزیون جمهوری اسلامی آمار رسمی وزارت بهداشت رو سوال بردن برکنار شدن. و دوم مشخص هست که با این سیاست به اصطلاح فاصله گذاری هوشمند که در واقع همون سیاست برید سر کار و زیاد حرف نزنید هست، واضح هست موج دوم بیماری درگیر خواهد کرد کشور رو، واضح هست دوباره کشور به شرایط بحرانی اواسط اسفند ماه یا اوایل اسفند ماه برمیگرده. و در این زمینه سیاست دولت کاملا روشن هست، ساکت کردن صدا رسانه ها در داخل، ضد انقلاب نامیدن، مرعوب کردن رسانه ها و روزنامه‌نگاران در خارج و نهایتاً راندن خر خودش. و خب این شرایط دولت آقای روحانی رو در چه حالتی قرار خواهد داد در طول چند ماه آینده؟ اگر تعداد مبتلایان مجدداً افزایش پیدا بکنه، دوباره سیستم بهداشتی ایران با همون موجی مواجه خواهد شد که 2 ماه پیش مواجه شده بود؟ ببین، ما چند موضوع متفاوت داره. موضوع اولی که الان دنیا بسیار روش متمرکز هست، خانواده های آسیب دیده، کارگران، کارمندانی که شرایط مالیشون دچار بحران شده، مستاجرها، حتی صاحبان کسب و کاری که دچار مشکل شدن، رسیدگی به وضعیت اونهاست. توی این زمینه دولت تقریبا خودش رو کنار کشیده. دولت ایران مبلغی که دولت تصویب کرده به عنوان کمک بلاعوض به بیکاران یا آسیب دیدگان 5000 میلیارد تومان هست. همین امروز دعوای دیوان محاسبات و دولت رو داشتیم. دیوان محاسبات میگه 4.8 میلیارد دلار از بودجه، در واقع از دلارهای دولتی سال 97 استفاده نشده، گم شده، عملا بلعیده شده. رئیس کل بانک مرکزی دیشب گفت 1.5 میلیارد دلار. اگه حرفای رئیس کل بانک مرکزی درست باشه، یعنی 1.5 میلیارد دلار، اون عدد تفاضلش میشه حدود 3.5 برابر کل بودجه‌ای که دولت واسه کمک به کرونا گذاشته. اگه حرفای دیوان محاسبات درست باشه، 11 برابر کل کمک ایران به کرونا است. این مسئله اول هست. مسئله دوم مسئله بیماران هست. ایران به عنوان کشوری که رسما اعلام میکنه که چیزی حدود 7500 تا است، آقای روحانی میگه 6700 تا اتاق آی سی او داره، 6700 تا دستگاه در واقع اتاق اینتنسیو داره، واضح هست دوباره با مشکل مواجه خواهد شد، احتمالاً تکرار تجربه ایتالیا. در یک جمله فقط بگم، آقای روحانی که میگه ما خیلی موفق بودیم، اگر شما الان در دنیا رو نگاه کنید، در آمریکا از کادر بهداشتی فقط 1 نفر تا الان مردن، در آلمان 1 نفر مرده، در بریتانیا 5 نفر، در اسپانیا 5 نفر و در ایران حدود 90 تا اسم وجود داره حداقل از کادر بهداشت ایران. بنابراین واضح است ایران دوباره موج دوم بحران خواهد شد، منتها با سیاست این بار سرکوب بیشتر و ساکت کردن بیشتر رسانه‌ها و اخبار عمومی. ممنون از شما مهدی مهدوی آزاد، تحلیلگر مسائل ایران. با شیوع ویروس کرونا، نگرانی از وضعیت زندانیان در زندان‌های ایران هم بیشتر شده. یکی از زندانیان آزاد شده از زندان قرچک ورامین به بی بی سی فارسی گفته با وجود تکذیب مسئولان، دست کم 20 نفر از زنان در این زندان به کرونا مبتلا شدند و به وضعیت اونها رسیدگی نمیشه. بخشی از این پیام رو بشنویم با این توضیح که او خواسته نامش فاش نشود و به همین دلیل این پیام بازخوانی شده. با وجود شیوع کرونا در زندان قرچک، رئیس این زندان این موضوع رو تکذیب میکنه. در صورتی که اینگونه نیست و الان که من با شما صحبت میکنم، 2 نفر از پرسنل این زندان از جمله 1 دکتر و 1 پرستار بهداری زندان هر 2 تست کرونا مثبت داشتند و در قرنطینه هستند.
همچنین دست کم 20 نفر از بچه‌های بندهای 5 و 6 زندان هم به کرونا مبتلا شدند و در اتاقک‌های ملاقات شرعی بدون هیچ امکانات خاصی نگهداری می‌شوند. هیچ دارو و پزشک و امکانات و دستگاه‌های تنفسی در این اتاق‌ها نیست و در حالی که بسیاری از این بچه‌ها دچار مشکلات تنفسی هستند. همچنین مقاومت بدنی افراد زندانی به دلیل اسید سیتریکی که داخل غذا و آب زندان ریخته می شود و متادونی که زندانیان به شدت مصرف می کنند و همچنین انواع و اقسام قرص های آرام بخش بسیار پایین است و هیچ قرص ویتامین یا سبزی و میوه هم در اختیار آنها قرار داده نمی شود. از سوی دیگر مددجویان نمی توانند با هزینه شخصی خودشون هم این مواد را تهیه کنند. زندان قرچک یک بندی هم به اسم بند مادران دارد که در این بند تعداد زیادی از بچه‌های زیر 2 سال و مادران شیرده نگهداری می‌شوند. الان به حدود 200 نفر مرخصی دادند، اما گفته شده که باید بعد از پایان دوران مرخصیشان برگردند. این بازگشت بدون انجام تست واقعاً می‌تواند منجر به فاجعه شود. زندان قرچک حتی برای مقابله با شپش بین زندانیان هم امکاناتی نداشت و فقط سر زندانیان را میتراشید و با وایتکس سر آنها را میشست. حالا فکر کنید برای مقابله با کرونا چه کار میتوانند بکنند. پیام یک زندانی زن بود که به تازگی از زندان قرچک آزاد شده. اما دونالد ترامپ بودجه حدود 500 میلیارد دلاری رو که آمریکا در اختیار سازمان بهداشت جهانی میذاره تا اطلاع ثانوی قطع کرده. و این سازمان رو به جانبداری از چین و پوشاندن حقیقت درباره خطر گسترش ویروس کرونا متهم کرده. دبیرکل سازمان ملل و دولت‌های آلمان و استرالیا از این تصمیم آقای ترامپ انتقاد کردن و گفتن حالا زمان محروم کردن سازمان بهداشت جهانی از منابع مالی نیست. همزمان سازمان ملل هشدار داده که دست کم 74 میلیون نفر در کشورهای عربی به آب لوله‌کشی برای شستشوی مرتب دست‌هایشون دسترسی ندارند. در داکا پایتخت بنگلادش هم هزاران کارگر کارگاه‌های دوزندگی در اعتراض به پرداخت نشدن حقوقشون در دوره تعطیلی قرنطینه تظاهرات کردند. بهمن کرباسی خبرنگار ما از نیویورک با ما هست. بهمن، میدونم که شرایط در آمریکا هم با توجه به اینکه بیشترین تعداد مبتلایان و بیشترین تعداد مرگ و میر رو داشته چندان مناسب نیست. کمی از آخرین وضعیت برام بگو. تعداد مبتلایانی که تشخیص داده شده 600 هزار نفر هست، یه مقداری فراتر از 600 هزار نفر، و اونهایی که جانشون رو دست دادن الان از مرز 26 هزار نفر گذشته. ولی همزمان کشمکش ها هم ادامه داره بین آقای ترامپ و فرمانداران در مورد اینکه چه زمانی وقت مناسبی است برای اینکه آرام آرام کسب و کارها دوباره باز بشه. بعضی ها میگویند آغاز ماه میلادی آینده، ماه می، یعنی 2 هفته و خورده‌ای از حالا، و بعضی دیگه از فرمانداران میگویند که ممکن است به زمان بیشتری نیاز باشه. ولی همزمان حرفایی که آقای ترامپ در مورد قطع بودجه یا تعلیق بودجه سازمان بهداشت جهانی زده که آمریکا حدود 15% این بودجه رو تامین میکنه هم بسیار خبرساز شده. گویا که دفعه اول نیست که در این مورد حرف زده. هفته قبل هم گفت که داریم بررسی میکنیم این اتهام، این که اونها سوء مدیریت داشتن، و حتی گفت که مرگ و میر زیادی به خاطر عملکرد اونها رخ داده و اینکه چین محور هستند و پروپاگاندای چین رو تکرار میکنن و اطلاعات غلط میدن. همه اینها رو آقای ترامپ گفت. منتقدینش میگویند که معلق کردن این بودجه در این شرایط مثل این میماند که بعد از 11 سپتامبر مثلا به امدادگران اینجا در نیویورک بودجه کافی داده نشه. دبیر کل سازمان ملل اینجا در نیویورک انتقاد کرده، گفته وقت اینجور اقدامات نیست. خود مدیر سازمان بهداشت جهانی گفته ما سیاسی نیستیم و باید همه همکاری بکنیم در این شرایط. گویی که گفته شک و تردید داره که این بودجه حالا بلافاصله قطع بشه. ولی به هر حال اقدامی که آقای ترامپ کرده، منتقدین او رو باز هم میگویند که نشان میده که او میخواد تقصیر وضعیت بد آمریکا رو به گردن دیگران بندازه. یک روز فرمانداران هست، یک روز دولت پیشین آمریکا هست، یک روز دموکرات‌ها در کنگره، و حالا سازمان بهداشت جهانی. ممنونم آزاد بهمن. بهمن کرباسی همکارم از نیویورک با ما. نگاهی دوباره بندازیم به سرخط خبرهای مهم روز. به موازات گزارش دولت ایران از کاهش قربانیان کرونا، حسن روحانی میگوید امسال وضع اقتصادی کشور قابل قبول خواهد بود. همزمان با عبور شمارش مبتلایان به کرونا در جهان از مرز 2 میلیون نفر، دونالد ترامپ کمک مالی آمریکا به سازمان بهداشت جهانی را قطع کرد. در ادامه این برنامه، درخواست فدراسیون فوتبال ایران از فیفا برای پرداخت 3 میلیون دلار از طلبهایش به قطر.
وزارت صحت افغانستان میگوید برای بررسی گزارش‌های محلی درباره مرگ 10 نفر بر اثر ابتلا به کرونا در وزفالی سروبی ولایت کابل هیئتی به آنجا فرستاده. در همین حال با اعلام 70 مورد جدید شمار مبتلایان ثبت شده به 784 نفر در افغانستان رسیده. همچنین با تایید مرگ دست کم 2 نفر دیگر آمار رسمی قربانیان به 25 نفر رسید. والی هرات که کانون اصلی شیوع کرونا در افغانستان است گفته وضعیت این ولایت عادی نیست. میخوام به صراحت برای شما بگم ما در هرات در حال قبر کندن هستم. اگر روی شما رو تضعیف میکنه ما دشتای هرات در حال آماده کردن قبر هستم. امیدوارم هیچ شهروند ما به طرف او روز نره. همگی تلاش میکنیم. اما چرا جدی نمیگیرین؟ سر از فردا هیچ موتری را در شهر اجازه گشت و گذار نمیدیم مگر مواردی که تشخیص داده شده. خدمات میرسانه، کمک میرسانه یا شامل اصنافی است که نیازمندی های مردم برآورده میکنه. اگر میخواین که اراده ما را تست بکنین فردا با هم گپ میزنیم. و تصحیح کنم که در 24 ساعت گذشته 6 نفر در افغانستان جانشون رو به دلیل ابتلا به کرونا از دست دادن و تعداد کل جانباختگان در افغانستان به دلیل ابتلا به کرونا 29 نفر هست. اما برای بحث بیشتر در این مورد دکتر جاوید لایق پزشک از کابل با ما هست. آقای دکتر لایق، صحبت‌های والی هرات رو شنیدید، خیلی تصویر سیاهی رو به ما نشون میده. واقعا شرایط چگونه هست؟ البته به نظر میرسه که آقای دکتر رو از دست دادیم. سعی میکنیم در ادامه برنامه باز با او صحبت بکنیم، اما اجازه بدید بریم گزارش رو بشنویم. دانشمندان با استفاده از اطلاعات ژنتیک 500,000 نفر که در بانک اطلاعاتی پزشکی بریتانیا ذخیره شده مشغول تحقیق جامعه هستند تا ببینن آیا تفاوت در شدت بیماری در بین مبتلایان به ویروس کرونا به دی ان ای اونها بستگی داره یا نه. برگردان گزارش رو ببینیم از ربکا مورل، گزارشگر بهداشت و سلامت بی‌بی‌سی. برای ما هنوز روشن نیست چرا ویروس کرونا بر آدم‌ها تأثیرهای متفاوتی دارد. خیابونای لندن حالا خالی‌اند و ما مجبور شدیم تصویر جمعیت رو مونتاژ کنیم. اینجا در بریتانیا بعضی از افراد مبتلا هیچ علامتی از بیماری نداشتن یا علامی خفیف نشون دادن. تقریبا از هر 5 نفر یک نفر وضعیتش حاد شده و در بیمارستان بستری شده. عده کمی هم جونشون رو از دست دادن. دانشمندان فکر می‌کنن علت این تفاوت‌ها در دی ان ای ماست. شاید کلید گشایش معما در این ساختمان باشد. اینجا نمونه های ژنتیکی ذخیره شده که 500,000 داوطلب به بانک اطلاعات پزشکی بریتانیا اهدا کردند. بیوبانک بریتانیا سلامت این داوطلبان را طی یک دهه دنبال کرده و حالا وضعیت آنها را در مواجهه با کرونا هم ثبت می‌کند. ما به اطلاعاتی که در بیوبانک داریم نگاه می‌کنیم تا بفهمیم که چه فرق ژنتیکی بین افراد هست. آیا این مربوط میشه به ژن‌هایی که مسئول واکنش سیستم ایمنی بدن هستند؟ یا اینکه مثلا به وضع کلی سلامت اونها مربوطه. مجموعه داده هایی که ما داریم خیلی غنیه و میتونیم به سرعت بررسیشون کنیم تا مسائل مهمی رو کشف کنیم. دانشمندا دنبال تفاوت های خیلی کوچکی در ژن بیمارها هستن. مثلا یکی از چیزهایی که روش دقیق شدن ژنیه که مسئول شکل دادن به قشرهای خارجی سلول های تنفسیه. اینها مثل اسکله هایی هستن که ویروس میتونه کنارشون پهلو بگیره و از این طریق وارد سلول بشه. ممکنه که تفاوت ژنتیک در این قسمت باعث بشه که ویروس به سلول بعضی ها راحت تر وارد بشه و در نتیجه بیماریشون وخیم تر بشه. بخش مراقبت ویژه بیمارستان ها تقریبا پر شده. بعضی از بیمارها جوانند و هیچ بیماری زمینه ای هم ندارند. آنها موضوع تحقیق جدیدی هستند که در نیویورک در جریان است. تفاوت‌های ژنتیک باعث می‌شود حال بعضی از بیماران مبتلا به آنفولانزا از بقیه وخیم‌تر شود. ویروس کرونا هم شاید همینطور باشد. هم در تحقیق ما و هم در تحقیق گروه‌های دیگه مشخص شده که ایرادهای زیادی در سیستم ایمنی بدن وجود داره که یک فرد رو در برابر یک میکروب خاص به شدت آسیب‌پذیر می‌کنه. این ایرادها مادرزادی هستند و ممکنه سالها و دهه‌ها بهشون پی نبرید تا زمانی که به این میکروب خاص مبتلا بشید. اونچه ما در تحقیقاتمون انجام دادیم این بود که ببینیم این مسئله درباره کووید 19 هم صدق میکنه یا نه. Actually testing whether this idea also applies to COVID.
گسترش سریع ویروس کرونا یعنی محدودیتی برای نمونه‌های تحقیق و آزمایش وجود ندارد و این امید را برای درک بهتر رفتار ویروس و یافتن راه نجاتی برای بیماران بیشتر می‌کند. Rebecca Morrell, BBC News. همونطور که پیشترم گفتیم برای بحث بیشتر در مورد وضعیت مبتلایان به ویروس کرونا در افغانستان دکتر جاوید لایق پزشک رو داریم از کابل. تلاش می‌کنیم ببینیم این بار آیا با ایشون میتونیم صحبت کنیم یا نه. آقای دکتر، نمیدونم صحبت‌های والی هرات رو که کانون شیوع این بیماری بوده شنیدید یا نه، او تصویر بسیار تاریکی از وضعیت میداد. بله، ببینید در افغانستان همیشه دوائر دولتی یا مسئولین با مرزا میکنند که باید موضوعاتی که بسیار جدی است بر از او توجه بکنند. بدبختانه مردم و هموطنان ما همو قواعدی که هست همو را نمی کنند، باعث تزید شدند که یک بحران بزرگی را ایجاد بکنند. شما ببینید که مدل های CDC امریکا نشان می دهد که شاید حدود 10-80,000 نفر تنها در شهر کابل باشند، ولی مدل های دیگر در حدود 20,000 نفر نشانی می کنند. به خاطر که افغانستان در بخش تشخیص امکانان بسیار محدود است، بنان ما نمی تانیم که اعمار دقیق ایراب بکنیم، ولی بحران برکن برد نتوانند که تکنفل بکنند. ما از مردم خواهش ماهی هستند که موضوعاتی که قرنطینه است باید بر از او یک توجه جدی بکنند تا انسانهای دیگر از مرد نجات بدهند. میتونید به ما از وضعیت بیمارستان ها در حال حاضر بگید؟ محدود است، بیخی محدود است. شما ببینید ونتیلیتر ماشین هایی که هستند در افغانستان بسیار با انگشت شمار است، ولی در افغانستان بدبختانه که کسی استفاده کردن نمیتونند به خاطر که یک منیجمنت بسیار خوب ضرورت دارند. اگر منیجمنت خوب بیار نوشن شاید یک مریض از ماشینی کابل یا دیگه ولایت که امکانات بسیار محدود است. حتی شما ببینید که در شفاخانه افغانجان بسیار یک ونتیلیتر ماشین ها چند دانه است، ولی کسی نمیتونند پور استفاده بکنند. شما ببینید، شما بهتر میدانید که 20% موضوعی کریتیکل و سچویشن میباشند که تمامش به 15,000 از او 15% از او بستری میشند و 5%ش با آیسیو بودند. اگر 20% ما مطمئنند که اما من از دست میدیم. آقای دکتر، ممنونم از وقت شما و با عرض پوزش از این که کیفیت تصویر چندان مناسب نبود. در ادامه چند خبر کوتاه، نمایندگان مجلس ایران در بیانیه‌ای از دولت خواستند تا در تعیین دستمزد کارگران در سال جاری تجدید نظر کنند. آنها از شورای عالی کار خواستند تا حداقل دستمزد امسال کارگران را با توجه به تورم 41% اعلام شده از طرف بانک مرکزی حدود 1,000,000 تومان نسبت به رقم تعیین شده افزایش دهند. هفته گذشته افزایش حداقل دستمزد کارگران بدون توافق با نمایندگان آنها 1,835,000 تومان تعیین شد. سیامک شایقی، نویسنده، کارگردان و تهیه کننده سینمای ایران، به علت ابتلا به سرطان در 65 سالگی درگذشت. آقای شایقی کار در سینمای ایران رو در دهه 1360 با دستیاری کارگردان آغاز کرد. اولین فیلم او جهیزیه‌ای برای رباب بود و بیش از 10 فیلم ساخت، از جمله رنوی تهران 29، مادرم گیسو، ابرهای ارغوانی و ماه در جنگل. روزنامه ایران ورزشی امروز نامه‌ای رو از طرف فدراسیون فوتبال این کشور به فیفا منتشر کرده که در اون خواسته شده 3 میلیون دلار از کمک سالیانه برای فوتبال ایران به فدراسیون فوتبال قطر پرداخت بشه. فیفا به اون دسته از فدراسیون‌های عضو که درآمدزایی پایینی دارن سالانه 1.5 میلیون دلار کمک میکنه. بی بی سی فارسی در ایمیلی که قبلا از فیفا گرفته بود دریافت که این پول به دلیل تحریم‌های بانکی آمریکا قابل پرداخت نیست. پوریا ژافره همکارم به ما پیوسته تا بیشتر در این مورد صحبت کنیم. پوریا، دیروز هم نامه دیگری منتشر شده بود که عملا افشاگرانه بود در مورد هزینه هایی که چطور هزینه کرده فدراسیون فوتبال ایران پولهایی رو که از فیفا گرفته. امروز این نامه، شرایط چگونه است؟ درسته، خیلی نکته خوبی رو اشاره کردی. یعنی ما قبل از اینکه بیایم به این خبر بپردازیم بهتره که یه لحظه فکر بکنیم و احساساتی نشیم، نگاه بکنیم شاید که یک انگیزه های سیاسی پشت این ماجراها باشه. در هر صورت بر هیچ کس پوشیده نیستش که
وضعیت فدراسیون فوتبال جالب نیست. گروهی هستن تو فدراسیون که نزدیک 10 ساله دارن اونجا کار میکنن و خب خیلی انتقادهای زیادی رو به همراه دارن، ولی که وزارت ورزش هم که به نظر میاد جلوی اونا قرار گرفته، اونها هم مشکل اینه دارن که میتونن با دخالت بیشتر از اندازه خودشون باعث تعلیق فوتبال ایران بشن. و فکر میکنم که این مدارکی که داره منتشر میشه که احتمالاً آخریش هم نخواهد بود، حالا تو این یه مورد خاص اون خبرنگار ایران ورزشی که این رو چاپ کرده، اگه که به صفحه توییترش سر بزنید به نظر نزدیک میاد به دبیر سابق، سرپرست دبیر کلی سابق فدراسیون فوتبال ابراهیم شکوری، ولی که بهتره که انگیزه ها رو هم حواسمون باشه بهشون. و اگه برگردیم سر همین نامه‌ای که منتشر شده، برمیگرده به این که ایران در قطر اردویی برگزار کرده بود، قبلتر گفته شده بود که این اردوها به صورت رایگان برگزار میشن، ولی حالا گفته شده، یعنی ایران دلیل این که از فیفا میخواد که این پول به قطر پرداخت بشه اینه که پول اون اردوها رو میخواد بده، درسته؟ درسته. خیلی مسئله عجیبیه مجید، چون من خودم بارها و بارها قطر رفتم، حتی تو یه مورد خود شیخ حمد از خانواده سلطنتی رئیس فدراسیون فوتبال این کشور شخصا به من برگشت گفتش که این آکادمی اسپایر، این جاهایی که میبینید که تو قطر ساخته شده رو ما اینجا برای همه کشورها ساختیم، به خصوص کشورهای مسلمون، و دوست داریم که همه بیان از این امکانات به صورت رایگان استفاده بکنن. حتی اگه حرف من رو هم قبول نکنید، میتونید برید از افغانستان و تاجیکستان، کشورهای دیگه که ما پوشششون میدیم و تو این چند سال رفتن قطر اردو زدن، بپرسید. همه میدونن که تو قطر چقدر اینها دست و دلباز هستن و تمامی اردوها مجانیه. به نظر میاد که این نامه از این ابتکارات عجیب فدراسیون فوتبال بوده که با تحریم‌ها نمیتونسته پول رو بگیره و از یه طریقی میخواسته این پول برسه به دست قطر و بعد اون رو به ایران منتقل بکنن، که خب فیفا بدون اینکه رسید ببینه، بدون اینکه اصلا مجوز بیاد از طرف خزانه داری آمریکا، امکان نداره که این بخواد آزاد بکنه. پول خیلی کوتاه اگه بگه که این پولی که داریم صحبت ازش میکنیم دقیقاً چیه، چه تفاوتی داره با پولی که دیروز صحبتش بود؟ اون پولی که دیروز راجبش صحبت میکردیم پاداش رسیدن ایران به جام جهانی و هزینه آماده سازی بود، یعنی 8 میلیون دلار پاداش، 1,300,000 تا که برای آماده سازی بود. ولی اینی که الان داریم راجبش حرف میزنیم، اینا پروژه های فیفا هستن که به کشورهایی که کم درآمدن کمک میکنه که بیان فوتبال پایه، مثلا امکانات فوتبال بانوان، داوران، زمین ساختن، زیر ساخت ها، فوتبال جوانان، نوجوانان، اینها رو خرج بکنه بهش. و سوال بزرگتر اینه که ایران یک کشور 80 خورده میلیونی با این که فوتبال ورزش اول کشور هست، اصلا بعد چرا بیاد توی همچی جایگاه قرار بگیره که فوتبالش اصلا نتونه پول ایجاد بکنه که بره تو زمره اون کشورها که احتیاج داشته باشه به این بودجه ها. ممنونم ازت پوریا پوریا جعفری. و ممنون از شما که همراه ما بودید در این بخش خبری. این بخش خبری همینجا به پایان می‌رسه.